سلام بچه‌ها، چطورید؟ خوش اومدید به چنل آنی شو. امروز براتون یه ویدیوی خیلی جالب دارم راجع به انیمه وان پیس. وان پیس یه انیمه‌ای که همه چی تو خودش جا داره. انیمه‌ای که حتی واقعی هم نیست، ولی بیشتر از هر چیزی احساس واقعی بودن بهتون دست میده. از اتفاقای سکانس‌های غم‌انگیز و شوکه کننده گرفته تا موقعیت‌های جدی یا خنده‌داری که توی انیمه باهاشون کلی خاطره داریم. من هم امروز برای اینکه یه تجدید خاطره‌ای برای وان پیس فنا بشه اومدم چند تا از سکانس‌های خنده‌دار رو براتون جدا کردم و اومدیم راجبش کم صحبت کنیم و بخندیم. با من همراه باشید، بزن بریم. دیگه هیچ وقت تو کل تاریخ انیمه اون لحظه که انل فهمید لاستیک چیه تکرار نشد و نخواهد شد. از قیافه احمقانش که حسابی میم شده بود بگذریم، دلم براش میسوزه که اصلا نمیدونست لاستیک چیه. همه ما انل رو یک کاراکتر میدونیم که عقده خدا بودن داشت و حالا یه چیزی اومده بود جلوش وایسیده بود که هر کاری میکرد نمیتونست تعریفش بشه. انل هم فکر میکنه یه چیز خداگونه مثل خودشه، ولی خب برعکس بعضیا انل حداقل از کلش استفاده میکنه، چون تا فهمید ضربه فیزیکی فایده نداره سلاحشو عوض میکنه و به لوفی ضربه روحی میزنه. جدا از شوخی اونجا یه حرف خیلی قشنگی هم میزنه: اگه روش مبارزه من جواب نمیده فقط باید از یه راه دیگه بجنگم. لوفی هم از این حرف انل خیلی خوب ایده گرفت، چون دقیقاً بعدش اونم روش جنگیدنشو عوض میکنه که بیشتر کتک میخوره. به نظرم یکی از بارترین سکانس‌های انیمه بود که گفتم حالا تو این ویدیو بهتون بگم. این که توی وان پیس همیشه لوفی گندی بالا بیاره یه چیز عادیه که همیشه باید تاوانش و خدمه بدبختش بدن. مثل اونجایی که کشتی رو از صخره پرت میکنه پایین، یا اونجایی که چک میزنه تو گوش اون اژدهای آسمانی که البته بیشتر شبیه خوک دارای سرنام دام بود تا اژدها که کل دنیا رو دشمن خودش میکنه. البته خدایش من خیلی حال کرده بودم زده بودش. کلا از لوفی میشه انتظار همچین چیزایی رو داشت، ولی هیچ وقت کسی فکر نمیکرد پادشاه جهنم، دومین فرد قوی خدمه یونکو، رونازورو، یه روزی توی لوله بخاری گیر کرده باشه. جالب اینجاست که اگه چوپر نمیومد کمکش کنه همونجا میمون تا سونامی بیاد و غرقش کنه. این یکی از اون خاطرهایی که اگه یه روز به کسی بگی زورو رو سانتوریو میزنه. یکی از احساسی ترین و ناراحت کننده ترین سکانس ها مال وقتی که اوسوپ به دوستاش پشت میکنه و بیخیال کمک به روبین و بقیه میشه. این یکی از بزرگترین شوک‌های انیمه بود و خواهد بود که گاد اوسوپ در عرض 2 ثانیه و 99 صدم ثانیه یه ماسک پیدا میکنه و به اسم سوگوکینگ تغییر اسم میده و به انیس لوبی میره. حالا از این که این کار برای غرورش کرد و بقیه اعضای خدمه هم میدونستن به روش نمی آوردن بگذریم، فقط میخوام بدونم لوفی چجوری از دماغ درازش نفهمید که این سوگوکینگ همون اوسوپ خودمونه. شاید بگید خب چون لوفی کودنه، ولی نه، آخه اون کلا اوسوپ رو به دماغش میشناخت. حتی اگه کسی رو ببینه که دماغش درازه بهش میگه اوسوپ، مثل همون یارو که توی CP9 بود که اصلا شکل دماغش فرق میکرد، ولی باز لوفی دیدش و بهش میگفت ای اوسوپ چه خبر. یکی از واقعیت‌های عجیب دنیای وان پیس دیگه، طرف قدرت صدای همه چیزو داره بعد نمیتونه دوستشو با یه شخصیت خیالی تشخیص بده. یکی از عجیب ترین قسمت های انیمه اونجایی که لوفی میگه من میرم نذارم کیزا و نقشه رو خراب کنه و بعد زورو میگه که من میرم نذارم لوفی گم بشه. این سکانس تو انیمه کلا حس عجیبی داد، چون موقع دیدنش فکر میکردم یا انیمه رو اشتباه دانلود کردم یا با تتسوکیمی ابدی دارم توهم دنیای موازی رو میزنم، چون تک تک جمله‌های این سکانس برام عجیب بود. جالب اینه که یکی از دیالوگای معروف لوفی اینه که اگه نقشه نداشته باشیم دشمن نقشه‌مون رو نمیفهمه. بعد اینجا لوفی میگه من میرم نذارم نقشه رو خراب کنه. حالا میگم جوگیر شده چیزی گفته، ولی این که بعدش زورو بگه من میرم نذارم لوفی گم بشه ضربه خیلی سنگینی بهم زد و کاملا مطمئن شدم انیمه رو اشتباه دانلود کردم. اصلا آمار 98% بچه‌هایی که گم میشن به خاطر این بوده که از زورو آدرس گرفتن. احتمالا اگه کسی دخالت نمیکرد قرار بود بک‌گراند انیمه یه مارمولکی این پشت شک عربی بزنه. اینقدر برام عجیب بود این سکانس. من نمیدونم آدم چجوری میتونه انقدر زود یه چیزی رو فراموش کنه.
فرانکی برای اینکه اجازه بده لوفی توی کلوسیوم شرکت کنه تا میوه ایس رو پس بگیره فقط ازش یه چیزی خواست، اونم این بود که فقط نذاره هویتش لو بره. بعد لوفی احمق کمتر از 1 ثانیه داشت همینجوری اسمشو مینوشت تو اون لیست. اون مایه بود تو جستجوی نمو، حداقل تو 3-4 ثانیه یه چیزی فراموش میکرد. لوفی حتی نذاشت به 1 ثانیه برسه، در جا همون کاری که نباید میکرد داشت انجام میداد. ولی جدی فرانکی برای روزی 30-40 بار برای خودش نوشابه باز کنه که اونجا یکم زودتر لوفی تنها نذاشت و تونست به زور خرابکاریاشو جمع کنه و به جای اسم لوفی اسم لوسی رو بنویسه. لوفی هم دقیقا مثل زورو دیگه، هیچ وقت نباید تنهاش بذاری. مثل اون دفعه که رفته بود همه پولای نامی رو خرج مهمونی کرده بود که البته فرداش هم یک کتک حسابی خورد. با اینکه لوفی این همه غذا و گوشت میخوره هیچ وقت درک نکردم چرا مثل گشنه‌هایی که 800 سال سوی تغذیه‌دان رفتار میکنه. هیچ وقت یادم نمیره که وقتی نامی مریض شد و اولین بار چوپر لوفی رو دید، با اینکه دیدار خیلی کوتاهی بود، چوپر خیلی تحت تاثیر لوفی قرار گرفته بود. ولی حیف که لوفی همه اون حس اراده و قدرت دوستیش رو با زمانی که چوپر دید از بین برد و افتاد دنبال چوپر که بخورش. از اون طرف چوپر بدبخت خواست به سانجی پناه ببره که اونم میخواست بیچاره رو کباب کنه. حالا نکته مثبت و خوبیش اینه که لوفی بعد اینکه 1-2 قسمت با چوپر حال کرد بیخیال کباب گوز شد، ولی سانجی که تا نفهمیده بود چوپر دکتره میخواست اونو با یه سس مخصوص بده لوفی بخوره. فکر کنم اگه نامی نمیگفت چوپر بدبخت دکتره، همون روز اولین وعده غذاشون خوراک گوز بود. خیلی عجیبه که اودا علاوه بر رازها و آینده دنیای وان پیس از آینده دنیای واقعی هم خبر داره. آخه کی فکرشو میکرد یکی از ایده‌های احمقانه لوفی ترند اینستا و یوتیوب بشه؟ خب بچه ها به آخر ویدیو رسیدیم. خیلی ممنون که تا اینجا من همراه بودید. اگر از این سبک ویدیو خوشتون میاد حتما توی کامنت ها بهمون بگید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.